چطورید بچه‌ها؟ درود بر شما. مریضم هنوز، نمیدونم کی قراره تمام بشه. حداقل این تو دماغه مونده. مهم نیست، صرفا میخوام بگم که آره، اگه کات زیاد خوردی حالا این موقع چیز شد، امیدوارم اذیت نشید. یه چیزی که نمیدونم کی بحثش شد، یادم یه بار با بچه‌های دیسکورد نشسته بودیم، نمیدونم انیمه داشتیم میدیم، سریال داشتیم میدیم، فیلم داشتیم میدیم، یادم نیست. بحث این شد که what the fuck، من رفتم این هم پول دادم برای اولین بار خوراکی گرفتم و با یه چی امتحان کنم و رید تو تجربم و اونجا بود که فهمیدم من اصلا از اون تجربه سینما خوشم نمیاد. حالا چند تا چیز نوشتم که الان این چیزی که گفتم و یک مقدار بیشتر توضیح بدم. و خوراک یه فرقی نمیکنه، ولی به خاطر اینکه پاپ کورن و سینما خیلی با هم چپ شدن، به خصوص پاپ کورن در نظر میگیریم. یه تاریخچه سریع هم بدم از چیزی که در مرحله اول اصلا تو سینما ممنوع بوده و خود پاپ کورن. به نسبت سینما میخوام تاریخچه رو بدم، نه خود پاپ کورن، و اینکه چطور محتوای سرگرم کننده ملت بوده و فقط از این لذت میبردن که ببینن چطور ذرت میترکه، که همین الان هم احتمالاً میبینن و چند میلیون ویو میگیره تیک تاک. سال 1927 سینما از اون حالت تجملی خودش که فرش زیر پامون باشه و خیلی فنسی و شیک و اکسپنسیو بودن در میاد و تبدیل به چیز ارزون تری میشه. خیلی کلی هم دارم میگم اینا رو. سینما صدا به خودش میگیره، چیزی که اون زمان اصلا نداشته، حتی از منظر امبینت هم اونقدر کاری انجام نمیداده و توی مخاطب بعد سفر میدیدی مثلا دیالوگ نوشته اینکه چارلی چاپلین اینجا چپ و نگاه کرد، یا مثلا چه بدونم فلان حرفو زد، چپ و نگاه کرد که دیگه بالاخره میتونه نشون بده. و اینکه صدا به خودش میگیره یه بخش قضیه است. اقتصاد رو هم باید در نظر گرفت و دپرشن ارا، اگه اشتباه نکنم، آره دپرشن ارا، و چیزایی که میتونستن توی اون زمان به نسبت پولی که مردم داشتن و هزینه‌ای که میخواستن خرج کنن دسترس‌پذیر باشه و بگیرن. تا 2-3 سالی هم همه سینماها اینطوری نبوده که پاپ کورن داشته باشن. تا اواسط 1930 اینطوری بوده که یک سری سینمای به خصوص هنوز اینطوری بودن که پاپ کورن ممنوعه. ملت پاپ کورن اگه بیرون می‌خریدن بعد تحویل میدادن اونجایی که می‌خواستن بلیط بگیرن و این حرفا. ولی به خاطر شکستی که سینماها داشتن توی گیشه می‌خوردن یا اینکه نمیتونستن سود کنن، خود اون سینماها اینطوری بودن که اوکی ما خودمون پاپ کورن بیاریم و کلا شکل‌های مختلفی. خب مارکت به بقای خودش ادامه میده و هنوز هم خیلی جاها اون سود مستقیم از اون محصول نیست، از چیزهای دیگه است. که این چیزها، این تاریخچه و اینکه چطور جلو اومد و مصرف مثلا 50-60% پاپ کورن یک کشور میشد سینما، باعث این شد که این مسئله تبدیل به یک ریچوال بشه واسه کالت سینما بین ها، که آقا اصلا تو نمیشه که بری فیلم ببینی پاپ کورن نگیری. خیلی جاها مسئله دیگه تماشای اون فیلم نبود، فروختن اون تجربه بود، تجربه سینما، که الان میخوام یه مقدار بیشتر روش سوار شم. من این تاریخچه‌ای هم که گفتم تقریبا از 4 تا سورس چک کردم، اما اگه آیسبرگ خاصی داره، یک پروپاگاندایی داره، نگاه اولش همه چی رو تغییر دادن، تاریخ چش عوض شده، یک حقیقت دارک تری اون پشت هست و داره مخفی میشه، خوشحال میشم که شما تو کامنت ها بگید. ولی خب اصلا خیلی ساده، همون اول این خرچش دیوونم میکنه. اون منتال نویزی که داره حال به هم زنه. بعد تموم میشه، مثلا داری میخوری فیلم رو داری میبینی، رفتید 100,000 تومن اقتصادم بالاخره باید در نظر بگیریم دیگه. پاپ کورن ارزون بودنش خیلی مهمه دیگه. الان میری 2 تا پاپ کورن میگیری 50,000 تومن، 60,000 تومن. بعد فیلم 2 ساعت و نیمه، 2 ساعته، اصلا بگو 1 ساعته، اصلا بگو نیم ساعته، بگو نیم ساعته. پاپ کورن رو در میاری، شروع میکنی به خوردن، 10 دقیقه نگذشت اینجوری که وات، پاپ کورن تموم شد. اینطوری میشه اصلا. Where's Mark؟ دست باورم نمیشه. امکان نداشت حدسشو بزنم که توی 5 سال یک بار برای این اتفاق بیفته که صحبت یک چیزی دارم میکنم دقیقا همونو. What؟ ای خدا. ولی They're listening.
They're listening guys. I'm dying. دو تا دونه خوردم ولی دقیقا کلا حواسم پرت کرد از همه چی. دقیقا همین که تموم میشه چون که خب الان چیکار کنم؟ یعنی انگار تو شروع نکردی اصلا فیلم رو ببینی، شروع کردی فقط یه چیزی بخوری و حواست مثلا به یه چیز دیگه هم پرت باشه. و اتفاقا دلیل‌های روانشناسی هم داره و باعث چند تا چیز میشه پاپ کورن که اونا رو نوشتم و میخوام به بعضیشون اشاره کنم. یکی این که خود پاپ کورن یه جوریه که مثل یک سری خوراکی های دیگه نیست و به نسبت پیسینگ فیلم میتونی آروم و تندتر بخوریش و این خیلی تاثیرگذارتر بین خوراکی دیگه که ممکنه دقت بیشتری ازت بگیرن. یعنی هنوز بین خوراکی هایی که دقت کمی ازت میخواد ولی باز به نظر من تو موقع. یکی این که برای خیلی از مردم گفتم دیگه همون پاپ کورن سینماست، یعنی پاپ کورن که بو میکنه میگیره دستش اینجوری سینما من باید فیلم ببینم. یک چیز دیگهش اینه که یک اکتیویتی باید آدم ها داشته باشن وقتی به صورت پسیو یک چیز سرگرم کننده رو دارن دنبال میکنن که بعضی از اینا تو کتم نمیره. یعنی من فیلم میبینم و اینجوری هم که اوکی not فراستی مود خب، ولی منظورم اینه که میتونم یه جا بشینم 2 ساعت هیچ کاری نکنم و فیلمو نگاه کنم. پوست پاپ کورن داره خفم هنوز نرفته پایین. ولی چطوری نمیتونی 2 ساعت یه جا بشینی؟ سوشالی آکوردی چی؟ حتما تو سینما میری باید دستت با یه چیزی ور بره، دستتو بکنی تو پاپ کورن و یه چیزی باشه و یه کار دیگه بکن. وای این سینما اوکی whatever guys. بیشترین چیزی که من اذیت میکنه همینا رو میخوام بگم چون به نظرم به همین سادگی یعنی پیچ دیگه عجیب و غریبی هم نداره. اولا که یه جا بشین از فیلم لذت ببر. اوکی یه سری فیلم‌ها پاپ کورنیان but اگر داری از پاپ کورن داری لذت میبری نه از فیلم، پاپ کورنتو بخور. اینجوری که خب من دارم این فیلم رو میبینم پاپ کورن رو میخورم، پاپ کورن چقدر خوشمزه است، اوه چه حس بهتری به فیلم دارم به خاطر که فلان هورمونام چیز شده هاجی. حالا چرا حس بهتری دارم یه جا این پاپ کورن بخورم. سینما ابسولوت سینما what a movie. یعنی خواهش میکنم اینجوری نه، چون کاملا اون فلویی که فیلم داره و مغزتون داره تو شکل درگیریش با اثر رو به نظرم خراب میکنه، برای بقیه هم حتی برای من حقیقتش اینه که خراب میکنه. اگر طعم اون خوراکی خوبه طعم اون پاپ کورن خوبه مساوی نمیشه که اون فیلم داره کارش انجام میده. نمیتونم وقتی یک سری شکل تجربه ها رو میبینم نظر اون خیلی دیگه حالا حس کنم شدید چیز میکنم ترای هارد، ولی نظر اون مخاطبم یک سری جاها تو اون لول جدی بگیرم ممکنه. حالا شاید دیگه من آدم داره میجوه فرق میکنه با پاپ کورن I don't know شرط و پرت. ولی حالا بگم نمیخوام خیلی با اون حالت بگم مثلا بقیه رو نقد کنم اعتراض کنم به این ریچوال که یک تجربه فیکی از سینماست. حتی تو اون حالت که هنر رو زیر سوال میبره. تو داری میری مثلا هفته بازار خوش بگذرونی یا داری میری سینما رو تجربه کنی، نه تجربه سینمایی که برفرض اینه که برم اونجا با دوست دخترم کیس بگیرم و پاپ کورن بخورم. ولی آره این صحبت ها رو میشه کرد. میخواستم به بعضی از اینا اشاره کنم که ببینم چه واکنشی از مخاطب میگیرم تا چطور با یه سری چیزا درگیره. برای من به همین خلاصه میشه که آقا من یک اثر آشغالی رو هم میخوام ببینم واقعا نمیتونم. یعنی و یه چیز بامزه جالبیه به نظرم که حالا باعث شده الان اینجا جلوی دوربین باشم و اینا رو بگم. اینطوری هم که اصلا میدونم این اثر هیچی نداره، نه به خاطر اینکه ادای اینو در میاره که هیچی نداره، نه اصلا انیمه بگو پاور فانتزی هیچی نداره، عمدن میخواد یک چیز ساده خالی پاپ کورنی باشه. ولی باز اینطوری هم که حتی با پاپ کورن هم تو حال نمیدی، هیچ فرقی نمیکنه بدون پاپ کورن با پاپ کورن. نمیخوام مثلا اینو بگم که خب اثر بده باعث میشه پاپ کورن هم حتی حال نده، چون چند تا مثال مختلف دارم میزنم الان جوری به نظر نیاد که دارم سمت همچین مسیری میبرم صحبتامو.
نه صرفا پاپ خوراکی رو کلا نیستم، خوراکی رو کلا با توی تجربه اثر نیستم. حالا جالبش اینه توی گیم بعضی موقع اوکیه، یعنی حتی به نظر من یه گیمر باید یاد بگیره از فورتنایت دور خوش دیوار بکشه، چرت و پرت. ولی یک هنری که گیمرها مخصوصا کسایی که گیم آنلاین پلی دادن یا گیمی که پاز نداره اینه که وسط گیم تو بتونی غذا بخوری و اوکیه، شکل درگیری متفاوته و معمولا هم اون موقعی که تو اون گیم های مشخصی که تو داری غذا میخوری یه گیم پلی لوپی داره که این اجازه رو میده بهت اون غذا رو بخوری و you know don't mind it. بحث نیستش که مثلا یه گیم داستانی دیگه داری میری و تو کاتسینه اون اوکی غذا بخوری، نه اونجا هم باز تو مخه. چون نمیدونم بر بقیه چطوریه، اون از بقیه نپرسیدم که ببینم بقیه هم همینه یا نه. بازم میگم اون منتال نویزه، اون هیچی نمیشنوم، هیچی وقتی هیچی نمیشنوم چرا بعد از خوشم بیاد از I don't know whatever snack. خب اوکی منتال نویز بیشتر اذیتو میکنه. آدامس که اذیت نداره دیگه، برای همین که چند تا مثال دیگه هم زدم میگه کلا اون فوکسی که میگیره اون منتال فلو، اصلا من میخوام حس نکنم بدن و وجود خودم رو، میخوام خودم رو کامل بسپرم اون اثر، نه اینکه صرفا زمان بگذره. اوکی I care about this medium. اون جسم خودم رو وقتی توی یک سجا حس میکنم، وقتی از اون چشمام فضای خارج از قاب حس میکنه، خارج از مانیتورو I fucking hate it. چه میخواد یه آدامس باشه، چه میخواد یه پاپ کورن باشه، هر چی میخواد باشه. چه بسا که حرف من اینه کلن یک سری خوراکی ها بدترن و کلن با خوردن توی سینما در حال تجربه فیلم، سریال، انیمه مخالفم و نکنید. خیلی خوب شد به موقع بهم. ممکنه شما هم دلیل‌های خاص‌تر و جالب‌تری داشته باشید که چرا خوراکی نمیخورید وسط تجربه یک اثری. I wanna know that. چون واسه خودم هم چیزای ریز این شکلی جالبه که انگار یارن اوتکست، همه با فیلم و پاپ کورن اوکی هن، همه با این اوکی هن که خب فقط زمان میخواد بگذره یه فیلم و سریال بذارم دیگه who cares. ولی من در صورتی اینجوری هم که نه من میخوام انرژی داشته باشم بعد اون چیزو بذارم ببینم، نه اینکه خستم میخوام لش کنم تازه فیلم و سریال بذارم. یا همه با خوردن وسط یه چیزی دیدن اوکی ان and I'm like به خصوص چی باعث میشه اصلا فکر کردید تا حالا بشه فقط اوکیید باهاش، یعنی مغزتون میتونه هندل کنه، میشنوه صدای اون چیز رو، نمیخواید بیشتر درگیر اون اثر بشید، نمیخواید به یک سری حالا ویژوال کیو که میگیم اوکی چشم تو که تحت تاثیر قرار نمیده، ولی به یک سری چیزهای دیگه بیشتر توجه کنید، بیشتر شاید ایمرس شید یا بفهمید اثری که میبینید حتی بده و به خاطر اینکه پیتزا تایم دانته پیتزا انیمه جدید دیوید میکره خیلی خوب بود چون ماش پیتزا خوردم حالت. واقعا انیمه بدی بود. همینطوری نمیره پایین. It's just painful so much. That's it. همین دمتون گرم و شب و روزگار خوش.